صبح که از خواب بیدار شدم با خودم گفتم چرا انباری رو تبدیل به اتاق گیمینگ خفن نکنم. ایشون که خود انباری باشه، این از وضع بیرونشه، اینم از وضع داخلشه، کاملا ترکیده و پر آشغاله. آخه بدبخت دنبال چی هستی؟ اول از همه شروع کردم همه وسایل رو بردم بیرون و یه گوشه چیدم تا ببینم چه فضا برام میمونه. خب وسایل بالاخره تمام شد. الان باید شروع میکردم این یه تیکه کنار در که خالی مونده رو با گچ درستش کنم. خب بچه من یه سطل بردم با یکم گچ، با این وسیله که اسمشو نمیدونم چیه. الان باید این گچ رو با یکم آب توی این سطل قاطی کنم تا یه مدت خمیری به دست بیاد تا یه تیکه رو اوکی کنم. تمام. گچ کار باشه.